رفقا سلام. در سیستم سوخت‌رسانی خودرو یکی از مهمترین سنسورهایی که وجود داره سنسور اکسیژن هستش. سنسور اکسیژن نقش بسیار مهمی در کارکرد درست موتور خودرو داره. اگر خراب باشه اولین چیزی که مشاهده میکنید مصرف بالای خودتونه. گاهن هم ممکنه دود سیاه از انجین بیرون بیاد. بعضی مواقع هم سنسور اکسیژن باعث میشه شما توان بسیار کمی از موتور ببینید و در سربالایی اصطلاحاً کم بیاد. سنسور اکسیژن به دو صورت وجود داره، یا نرو بند هستش یا واید بند هستش. توی این ویدیو قرار با هم دیگه سنسور اکسیژن نرو بند رو به صورت کامل بررسی کنیم. دوستان سنسور اکسیژن کار اصلی اون اندازه‌گیری مقدار سوخت هوای مخلوط شده در محفظه احتراق هست که پس از سوخته شدن به صورت دود از اگزوز خارج میشه و این سنسور در مسیر دودها قرار داره و با اندازه‌گیری مقدار اکسیژن درون اون از وضعیت مخلوط داخل سیلندر اطلاع پیدا میکنه و به ECU گزارش میده. اما سنسور اکسیژنی که در این ویدیو بررسی میکنیم سنسور اکسیژن نروبند یا باند باریک هستش که اصطلاحاً سنسور اکسیژن 4 سیم هم میگن. نامگذاری اون به چه شکله؟ ببینید نامهای سنسور اکسیژن ممکنه شما با نام AF راشیو یا Air Fuel راشیو، O2S یا اکسیژن سنسور و یا لامدا ببینید. محل نصب اون روی مانیفولد دود یا اگزوز قبل از کاتالیز هستش و سنسور اکسیژن پایینی هم بعد از کاتالیز. سنسور اکسیژن بر حسب ECU ها سوکت های اون متفاوت هستش. نکاتی که باید بدونید اولا این که هنگام باز کردن سنسور باید به خراب نشدن رزوه ها دقت کنید و با اسپری روان کننده قبل از باز کردن محل رزوه ها رو روون کنید. برای باز کردن سنسور اکسیژن هم در اکثر خودروها نیاز به بوکس مخصوص سنسور اکسیژن هستش که این بوکس یک بوکس 22 بلند هستش، با این تفاوت یک شیاری درون اون قرار داره که سیم سنسور اکسیژن رو در واقع در خودش جای میده. ببینید اینجوری هستش، چون هنگامی که سنسور اکسیژن میخوای باز کنید سیم هم همراه اون میچرخه. نکته دیگه این که بعد از باز کردن سنسور اکسیژن باید اون رو تکون بدیم و یعنی در واقع این واشه رو نگه داریم و تکونش بدیم که ببینیم آیا سرامیک داخل سنسور شکسته یا نه. ببینید سرامیک سنسور اکسیژن اگه بخوام خدمتتون نشون بدم، ببینید این سرامیک سنسور اکسیژن هستش. این سنسور رو من برش دادم که بهتر متوجه بشید. این سرامیک الان شکسته، اندازش تا این حد هستش و دلیل تعویض این سنسور هم همین شکستگی سرامیک داخل اون هستش. خب پس باید تکون بدیم که متوجه بشیم آیا این سرامیک دچار شکستگی شده یا نه. در خودروهای مختلف محل نصب اون متفاوت هستش که در واقع بستگی داره به نوع سیم کشی و نوع ECU اونها و نوع قرار گرفتن مانیفولد دود و اگزوز. تکنولوژی کارکرد این سنسور مولد وابسته به اکسیژن هستش با المان زیرکنیومی. ببین زیرکنیوم اصلا چیه؟ زیرکنیوم یک ماده هستش که خاصیت اون تولید ولتاژ در زمان گرم شدن هستش. خب در زمان گرم شدن این المان ولتاژ تولید میکنه. زمانی که مولکول های اکسیژن روی اگزوز قرار داره دیگه، وقتی گرم میشه شروع به تولید ولتاژ میکنه. اما زمانی که مولکول های اکسیژن با این المان زیرکنیومی برخورد میکنه، یعنی از سوراخ های سنسور این در واقع اکسیژن وارد میشه و به المان زیرکنیومی برخورد میکنه، این سنسور ولتاژ اون کاهش پیدا میکنه و در واقع اکسیژن باعث میشه که دمای المان پایین بیاد و باعث خنک شدن اون میشه و کاهش ولتاژ رو در پی داره و این ولتاژ به ECU ارسال میشه و ECU میزان اکسیژن در داخل گازهای خروجی رو تشخیص میده و طبق اون میزان اختلاط سوخت و هوا رو تنظیم میکنه. ما یک نسبتی داریم در بحث اختلاط سوخت و هوا به نام نسبت استیکیومتری یا عدد لامدا که 14.7 به 1 هستش که صحیح ترین میزان
مخلوط سوخت هوا هست. یعنی چی؟ یعنی به ازای 14.7 گرم هوا 1 گرم بنزین باید وجود داشته باشه. این اختلاط به این صورت باید صورت بگیره. اگر عدد لامدا به سمت رقیق شدن باشه یعنی میزان هوا بیشتر از سوخت هستش و ولتاژ سنسور اکسیژن کاهش پیدا میکنه. اگر عدد لامدا به سمت غنی‌تر شدن بره یعنی میزان سوخت از هوا بیشتره و ولتاژ سنسور اکسیژن افزایش پیدا میکنه. ولتاژ سنسور اکسیژن بین 1 دهم تا 9 دهم هستش. 1 دهم ولت تا 9 دهم ولت یا 100 میلی ولت تا 900 میلی ولت هستش و بین این عدد در واقع نوسان داره. پس وقتی ولتاژ سنسور اکسیژن نزدیک به 1 ولت یا همون 9 دهم باشه سوخت غنی هست و در زمانی که در نزدیکی 1 دهم ولت یا 100 میلی ولت باشه مخلوط سوخت رقیق هستش و در بازه بین 200 تا 800 میلی ولت مخلوط سوخت تقریبا در نسبت استیکیومتری یا عدد لامدا قرار داره به ECU بر حسب همین اطلاعات ولتاژی ارسالی از طرف سنسور مخلوط سوخت هوا رو در بازی لامدا قرار میده. نکته که خدمتتون عرض کنم ببینید المان زیرکنیومی به دما وابسته هستش و در حالت سرد بودن فعال نیست. عملکرد اون به دما بستگی داره. به همین دلیل در سنسور اکسیژن از یک المنت گرمکن استفاده شده تا در زمان سرد بودن سنسور سریعتر به دمای عملکرد برسه. سنسورهای نروبند در مدل‌های قدیمی ممکنه 2 سیم یا حتی 1 سیم باشن که در اون مدل‌ها گرمکن وجود نداره. سنسورهای اکسیژن نروبند 4 سیم اندازه‌گیری مقدار سوخت هوا به صورت دقیق مشخص نمیشه و فقط این سنسورها میتونن تشخیص بدن که در پنجره لامدا هست یا خیر و فقط رقیق‌تر بودن یا غلیظ‌تر بودن مخلوط سوخت رو نسبت به عدد لامدا مشخص میکنن. سنسور اکسیژن قبل و بعد از کاتالیست هم اگر هر دو از نوع 4 سیم باشن هیچ تفاوتی با هم ندارن ولی اندازه‌گیری اونها متفاوت هستش و در واقع کارکردی که ولتاژ اونها برای ECU داره و استراتژی که ECU برای هر کدوم از این سنسورها داره متفاوت. البته این قانون در همه خودروها هم یکسان نیست و از نوع سوکت و رنگ سوکت اون مشخص میشه که کالیبری اونها هم متفاوته. یعنی اگر شما در یک خودرو با مدل مثلا زیمنسی یک سنسور اکسیژن به این صورت داشتید یک سنسور اکسیژن پایینی هم به این صورت به سوکتش بدونید که ممکنه کالیبری اونها هم متفاوت باشه. اما در اکثر خودروهای دارای سنسور اکسیژن 4 سیم این سنسورها رو میتونید به جای هم ببندید و فقط کافی که این سوکت ها رو به صورت دقیق با هم دیگه جابجا کنید. وقتی دودها به سنسور اکسیژن میرسن بر اثر گرمای اونا زیرکنیوم سنسور اکسیژن شروع به تولید ولتاژ میکنه و وقتی اکسیژن به زیرکنیوم برخورد میکنه ولتاژ این المان کم میشه و اگر اکسیژن به اون برخورد نکنه ولتاژ اون بالا میره و این اطلاعات به ECU فرستاده میشه. و اگر ولتاژ پایین باشه ECU میفهمه که اکسیژن زیاده پس بنابراین بنزین در محفظه احتراق کم بوده و پاشش سوخت رو افزایش میده و همچنین برعکس. نکته‌ای که باید خدمتتون عرض کنم همیشه پارامتر سنسور اکسیژن بین 1 دهم تا 9 دهم ولت نوسان داره. اگر نزدیک 9 دهم ولت یا 900 میلی ولت بود یعنی اکسیژن کم و مخلوط سوخت غنی هستش و پاشش سوخت رو ECU کم میکنه و اگر نزدیک به 1 دهم یا همون 100 میلی ولت باشه 1 دهم ولت یا 100 میلی ولت باشه ECU میفهمه اکسیژن زیاد هستش و مخلوط سوخت رقیقه و در این صورت پاشش سوخت رو افزایش میده. یک اصطلاح دیگه هست به نام کلوز لوپ یا حالت بسته. ببینید یعنی چی؟ کلوز لوپ یا حالت بسته که تو دستگاه یاد ممکنه ببینید یعنی خودرو در حالت دور آرام یا رانندگی با میزان فشار پدال گاز و دور موتور ثابت هستش و در زمانهایی که کلوز لوپ نیست اطلاعات این سنسور استفاده نمیشه توسط ECU. پس این سنسور فقط در زمان کلوز لوپ هستش. مثلا اگه شما بخواید پدال گاز را فشار بدید و پاشش رو افزایش کنید یا
میزان هوای ورودی رو افزایش بدید، ECU ولتاژ این سنسور رو دخیل نمیکنه و ECU باید استفاده از بقیه سنسورها مثل سنسور دریچه گاز، سنسور مپ. متوجه میشه که شما در حالت افزایش دور موتور هستید و بنابراین اطلاعات این سنسور رو نادیده میگیره. مثل حالتهای چون شتابگیری یا همون استارت سرد، سیستم از حالت بسته یا همون مخروط سوخت هوایی استیکیومتری خارج میشه و در این حالت این اطلاعات سنسور اکسیژن رو در کارکرد موتور دخیل نمیکنه که این حالت رو حالت باز یا اوپن لوپ میگن. در بعضی مواقع این المان زیرکنیومی کثیف میشه و دوده هایی که روی اون میشینه باعث میشه پارامترهای تولید شده سنسور دقیق نباشه. در این حالت سنسور اکسیژن رو میشه تمیز کرد، اما مشکلی که وجود داره در اطراف سنسور با سیلیکون پوشیده شده. سیلیکون چیه؟ سیلیکون ماده‌ایه که در چسب‌های واشرساز مثل چسب مزدا استفاده میشه. اگر این سیلیکون در اثر گرما بسوزه و به جای خروج از اگزوز روی المان بشینه، باعث خرابی سنسور میشه که قابل تمیز کردن و شستشو هم نیست. نشونش چیه؟ اگر سنسور رو باز کردید و مشاهده کردید که یک حالت سفید رنگ روی سنسور هستش، معنی اون اینه که سیلیکون سوخته و روی المان زیرکنیومی پاشیده شده. در این حالت کارکرد صحیحی نداره و سنسور اکسیژن به کندی پاسخ میده یا خطای عدم فعالیت سنسور در دستگاه دیال ثبت میشه و باید در این حالت سنسور تعویض بشه. در زمان باز و بسته کردن سنسور حتما دقت کنید که آسیبی به این المان یا رزوهای اون وارد نشه. خب سنسورهای اکسیژن دوم همگی 4 سیم هستند. در تمام مدل‌های خودرو چه داخلی چه خارجی 4 سیم هستند و نروبند هستند. پس سنسور اکسیژن‌های بعد از کاتالیست یا در واقع سنسور اکسیژن پایینی چون فقط قرار سلامت کاتالیست رو بررسی کنه و بعد از کاتالیست نصب میشه و با بررسی مخلوط سوخت و هوایی که از کاتالیست خارج میشه، ECU متوجه هیدروکربن های نسوخته یا همون سوخت و همچنین اکسیژن در بعد از کاتالیست میشه و متوجه میشه که کاتالیست در چه وضعیتی هستش و حتما باید بعد از کاتالیست مخروط سوخت استوکیومتری باشه، یعنی استاندارد آلایندگی 14 و 7 به 1 رو داشته باشه. پس سنسور اکسیژن دوم همیشه باید مخروط سوخت استوکیومتری عدد لامدا رو به صورت صحیح نمایش بده تا بدونیم که کاتالیست سالم هستش. چون کاتالیست برای کارکرد درست باید دمای اون بالاتر بره، سنسور اکسیژن دوم کمی دیرتر از سنسور اکسیژن اول شروع به کار میکنه و پارامتر اون بعد از داغ شدن کاتالیست دقیق تر میشه. پس در حالت سرد تا چند ثانیه خامسوزی طبیعی هستش و ممکنه سنسور اکسیژن دوم هم کار نکنه. میزان ولتاژ سنسور اکسیژن همیشه باید در میانی بازی کارکرد لامدا باشه، یعنی 45 صدم باشه که این از 1 دهم تا 9 دهم ولت هستش. این بازه میانی کارکرد درست سنسور اکسیژن 45 صدم ولت هستش که البته بین بازه 1 دهم تا 9 دهم ولت همیشه نوسان داره سنسور اکسیژن بالایی. همچنین با بیشتر شدن عمر کاتالیست و استهلاک کاتالیست، پارامتر سنسور اکسیژن پایینی به سمت غنی‌تر بودن میره، ولی در حالتی که خودرو 0 هستش و 9 هستش، کاتالیست سالم هستش، اون عدد باید 45 صدم ولت باشه. البته ممکنه بعد از استهلاک کم کاتالیست هم یه عدد روی یک عدد ثابت بشه این سنسور اکسیژن دوم، مثلا 60 دهم ولت یا 600 میلی ولت تا 8 دهم ولت، در واقع یعنی کاتالیست هنوز کارایی داره و کار میکنه و هرچی فرسودتر بشه این پارامتر سنسور اکسیژن دوم به سمت غنی‌تر شدن میره و یا ممکنه دچار نوسان بیشتری بشه، یعنی کاتالیست دیگه کارایی نداره. اگر پارامتر سنسور اکسیژن اول و دوم
برابر بود یعنی کاتالیست وجود نداره و کاتالیست خالی شده، چون کاتالیست یک قطعه گرون قیمت هستش و وقتی چیپ میشه اکثرا اون رو خالی میکنن و در این حالت سنسور اکسیژن دوم خطای بازه پایین کاتالیست رو میده. در این حالت میشه با ریمپ سنسور اکسیژن دوم رو حذف کرد. خب سنسورهای اکسیژن 4 سیم در همه مدل‌های ماشین چه داخلی مثل پیکان و چه خارجی مثل BMW به یک صورت کار میکنن و همیشه دو سیم مشکی و خاکستری خب اطلاعات ولتاژ سنسور رو برای ECU میفرسته که یکی منفی و یکی مثبت هستش و دو سیم دیگر که معمولا سفید رنگ هستش برای گرمکن سنسور اکسیژن هستن که به سمت گرمکن سنسور اکسیژن میرن تا دمای اون رو به حالت کارکرد درست برسونن. نکته‌ای که هستش اینه که سیم ها دارای وارنیش مقاومت به حرارت هستند و همچنین این وارنیش مقاومت به حرارت و همچنین روکش خود سیم ها هم از ماده نسوز هستش، چون در مجاورت اگزوز قرار دارن و بعد از مدتی ممکنه داغ بشن و سیم ها به هم متصل بشن. البته قطعاً جلوی این دمای بالا که در اگزوز قرار داره ممکنه بعد از مدتی حتما این اتفاق بیفته و حتی این ماده نسوز هم جلوی چسبیدن سیم ها رو به هم نگیره. پس اگر خطای سنسور اکسیژن یا عملکرد سنسور اکسیژن مختل شد حتما این سیم ها رو هم بررسی کنید. تست اون به چه صورته؟ شما باید پارامتر اون رو با دستگاه دیاد اندازه گیری کنید که پارامتر اون باید بین 1 تا 9 ولت باشه که کاملا در حال نوسان هم باشد. اگر دیاگ در دسترس نبود میتونید با مولتیمتر بین سیم های سنسور یعنی مشکی و خاکستری خب روی خودرو در حالت دور آرام پراب های مولتیمتر قرار بدید و ولتاژ اون رو اندازه گیری کنید ببینید این مقدار ولتاژ بین 1 تا 9 ولت هست یا خیر. سنسور اکسیژن رو حتما باید مناسب با ECU خودرو انتخاب کنید، چون در حال حاضر ECU های متفاوتی وجود دارند که فقط با سنسور اکسیژن کالیبره مخصوص به خودشون کار میکنن و میشه گفت سوکت هم حتی اهمیت نداره. باید به مدل ECU دقت کنید. برای ECU های S100 باید حتما سنسور اکسیژن با کالیبره S100. برای ECU های غرب استیل باید حتما سنسور اکسیژن با کالیبره مایفو انتخاب کنید. در ECU های خانواده کروز و زیمنس سنسورهای اکسیژن NTK اصلی و کروز خوب جواب میدن. در ECU های ولئو J34 مثل خودروی 206 حتما باید NTK ژاپنی اصل باشه. همچنین در ECU های خانواده بوش سنسور اکسیژنی که جواب میده سنسور اکسیژن بوش اصلی هستش که حالا نوش و در واقع وجود نداره و استوک های اروپایی در بازار فراوان هستش و باید حتما از اونها استفاده کنید. اما سوکت های سنسور اکسیژن نروبند ببینید 1 و 2 همونجوری که گفتیم برای گرمکن سنسور اکسیژن هستش که یکی از اونها 12 ولت از رله دو و یکی دیگه پالس منفی از ECU هستش. پای 3 و 4 به سمت ECU میرن و برای سنسور اکسیژن هستش سیگنال منفی مثبتی که به ECU میره هم ولتاژی که به ECU میره. پس پایه های 1 و 2 برای گرمکن سنسور اکسیژن و 3 و 4 هم برای سنسور اکسیژن هستش. رنگ سیم ها هم خب عرض کردم مشخص میکنه کدوم برای سنسور اکسیژن و کدوم برای گرمکن اون هستش. گرمکن هم سنسور نیست، دقت کنید، گرمکن یک عملگر هستش که من در ویدیوی مجزا خدمتتون توضیح میدم. نکته که خدمتتون عرض کنم هر چقدر سرعت نوسان پارامتر سنسور اکسیژن کم باشه یعنی سنسور ضعیف شده و اگر محدوده نوسان پارامتر بین 45 صدم تا 9 دهم باشه مخلوط سوخت غنی هستش. اگر محدود بین 45 صدم تا 1 دهم باشه 45 صدم ولت تا 1 دهم ولت باشه یعنی مخلوط رقیق هستش.
ضمن که اگه پارامتر روی محدوده 45 صدم ثابت باشه یعنی سنسور خراب یا سیمکشی اون قطع هستش. همچنین اگر پارامتری وجود نداشته باشه یعنی سنسور وجود نداره یا حذف شده یا به طور کامل سیم‌های اون قطع شده. نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم در برخی مواقع سنسور اکسیژن قابل شستشو هست که من در یک ویدیو به صورت کامل اون رو توضیح دادم. در شرایطی میشه اون رو شستشو داد و عملکرد اون رو صحیح‌تر کرد. اون هم این که فقط اون المان سرامیکی زیرکنیومی دچار کثیفی بشه و با آلتراسونیک یا اسپری های مخصوص میشه اون رو شستشو داد. خب دوستان این هم از بررسی کامل سنسور اکسیژن نروبند. من سعی میکنم حتما در ویدیوهای مجزا سنسور اکسیژن واید بند و همچنین گرمکن سنسور اکسیژن رو خدمتتون تشریح کنم. ازتون خواهش میکنم هر مشکلی در این زمینه هست در قسمت کامنت ها با ما در میون بذارید. لایک ویدیو هم فراموش نشه. امیدوارم موفق و مؤید و پیروز باشید.